کاهش وزن واقعی از کجا شروع میشه؟ سلام به تو شنونده باهوش و پایدار. به یه لقمه دیگه از اسنکینگ خوش اومدی. پادکستی کوتاه ولی پر اثر از دل بایو میک مایند لب. من آسمان هستم با فوق دکترای علوم حرکتی و تندرستی. اومدم بهت بگم اگه تو هم بارها وزن کم کردی ولی بعدش دوباره برگشته، بدون که تنها نیستی. تحقیقات نشون داده که 95% از افرادی که وزن کم میکنن ظرف 5 سال دوباره وزنشون برمیگرده. بعضیا حتی بیشتر از قبل وزن میگیرن. اما خبر خوب اینه که گوری از افراد تونستن وزنشون رو کم کنن و نگهش دارن و رازهاشون رو با ما در میون گذاشتن. بخش اول، رژیم رو بنداز دور، سبک زندگی سالم رو انتخاب کن. رژیم های سخت و کوتاه مدت شاید نتیجه سریع بدن ولی موندگار نیستن. به جاش سبک زندگی سالم رو انتخاب کن. مثلا همیشه سبزیجات کنار وعده های غذاییت باشه یا کربوهیدرات ها رو با پروتئین یا چربی سالم ترکیب کن. اینا شاید ساده باشن ولی قدرتشون تو ماندگاریه، نه توی افراط. بخش دوم، حرکت کن. 90% از کسایی که وزن کم کردن و تونستن اونو نگه دارن روزانه حداقل 1 ساعت فعالیت داشتن. این نبوده که حتما باشگاه برن. بیشترشون پیاده روی کردن. همین حرکت ساده یک ابزار قوی برای حفظ سلامته. هدف حداقل 250 دقیقه فعالیت در هفته داشته باش. یعنی روزی حدود 35 دقیقه پیاده روی کن. دسترسی پذیر، ساده و بدون تجهیزات خاصه. بخش سوم، عضله سازی، چربی سوزی پنهانه. عضله ها انرژی زیادی مصرف میکنن. یعنی وقتی بیشترشون کنی حتی در حالت استراحت هم بیشتر کالری میسوزونی. پس تمرین مقاومتی رو فراموش نکن. حداقل 2 روز در هفته همه گروه‌های عضلانی رو پوشش بده. تو خونه هم میتونی این کار رو انجام بدی با وزن بدن خودت. بخش چهارم، پیگیری رفتار، نه فقط عدد ترازو. برای تغییر رفتار باید بدونی چی کار میکنی، کی و چرا. دفترچه غذایی بنویس، نه فقط این که چی خوردی، بلکه حالت تو اون شرایط چطور بوده، کجا بودی، چی باعث شد که بخوری. همین آگاهی خودش کلید تغییره. بخش پنجم، تنها پیش نرو. حمایت اجتماعی برابر است با موفقیت بیشتر. با دوستات پیاده روی کن. با مربی در تماس باش. تو گروه‌های عضو بشو که سبک زندگی سالم دارن. اطرافیانت میتونن محرک یا مانع باشن. خودتو با تیم درست احاطه کن. بخش ششم، لغزش. بله، شکست. خیر. لغزش طبیعیه. ولی وقتی تبدیل به رها کردن کامل برنامه‌ت بشه، اونجاست که باید مراقب باشی. به جای سرزنش بپرس که چی شد؟ گرسنه بودم، خسته بودم یا بی‌حوصله؟ هر بار که برمیگردی قوی‌تر میشی. جمع‌بندی لقمه امروز اسنکینگ ما: راز کاهش وزن پایدار رژیم نیست، تغییر سبک زندگیه. حرکت کن، عضله بساز، رفتار خودتو بشناس، از حمایت غافل نشو و مهمتر از همه یادآوری چرایی مسیرته. چرا خواستی وزن کم کنی؟ برای سلامتی، انرژی، بازی با بچه‌هات. اون چرا رو همیشه جلوی چشم نگه دار. من آسمان هستم از بایو میک مایند لب. تا اپیزود بعدی با آگاهی، پایداری و مهربانی با خودت ادامه بده.